دوستان برادران السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل کاظم ولاگز شما رو خوش آمدید میگم. اینجا ما موجود هستم در پیش کلاب غلام علی ادریس صاحب که اینجا یک تقریبی قرآن خوانی نال منعقد میشه در یاد آرزو که است. یوری از تمام درباره کلاب چیزی که بچه اینجا بازی منن ای اظهار عقیدت است، اظهار محبت است از طرف زورنا برای مرحومه آرزو. گذشته روز در ترافیک حادثه که است جا بخش شده بودن دیگه. برای احصال ثواب از زورنا کلاب والایشی که است یک قرآن خوانی انتظام کرده اور کدزمو باشین اور قرآن خوانی را انشاءالله شما نشون میدم تا بالی بچه هم آیه درو برای قرآن خوانی. بسیار مهربانی. اور دوستان اینجا در بروی کلاب که است بلیک بیلت منصور علی عرف پشپا که در من تیک تاک مشهور است، یک نام موجود است در اینجا که است در من کلاب بینالی مورن اور یعنی بروی کلاب است که شما نشون میدم که یعنی نفرات حوالی اندور شروع منه درو. دوستا کدزمو اینجا غلام علی صاحب گولد مدالیست اینجا موجود هستند. گفتم درباره زیگنام که است کم گپ بزنیم در این چیزا که است امروز قرآن خوانی تمام کردن نگنا برای آرزو. السلام علیکم غلام علی صاحب. و علیکم السلام. چه حال سر خوب هستین؟ شکر الحمدلله. شما خوب هستین؟ شکر. سر چی میگین شما در این باره که امروز اتمام کردین شما؟ ما یک زایه کلان شده بخش کلاب از ما، بخش جامعه از ما، بخش از این قوم، از این خاطر ما برای ایصال ثواب، برای شادی روح از نامو یک ختم قرآن چیز کده اهتمام کده که تمام سپورتسمن‌ها، تمام کلاب والا در میزو شرکت کردن و ما از تمام چیز که سپورتس لاوار است، سپورتس شوقین سپورتس است، کسایی که تالنت دارن، کسایی که تالنت را هنر را دوست دارن. ما بخاطر از اینکه خود از آرزوم یک هنرمند بود، یک تالنتید نفر بود، پلیر بود، از این خاطر ما یک ختم قرآن اهتمام کردیم و بخاطر ایصال ثواب از اونا، بخاطر که اونا روحش شاد شنه. خراج عقیدت پیش منین در این صورت که است. بالکل خراج عقیدت و محبت که است. محبت از ما همیشه قدی واقعمندان شی، واقعمنده عامل شی است که خود از اونا مثلا خدا روحش شاد کنه و جنت فردوس نصیب شکنه که مطلب مو در خواهشات خونه رسید. مو کوشش منه که مزید سنا مایا دم پیش از مو دیگر رضا خوارش مایا کنار ده یک مقصدی برسنی که در پاکستان در صوبه بلوچستان نمایا کارکردگی کنه و شیخ نامآور قوم کو باشه. انشاءالله آرزو خدا آرزوی خونه رسید. مورو تمام از سپورتسمن‌ها، تمام کلاب والا را، تمام از ورزشکارا را غمگین کردن. مو رامو کزنا شریک است. خداوند عالم پورا جنت فردوس نصیب شد. آمین. و بازماندگان صبر جمیل دیگه و عطا فرماید. بسیار مهربانی. تhank you. دوستا کدزمو در قرآن خوانی که است بابه آرزو هم اینجا موجود است. دیگه گفتم یک دو کلام که است، یک دو گپ کدزنام بزنیم درباره از قرآن خوانی و درباره آرزو که است که اینا چی میگن. السلام علیکم سر. و علیکم السلام. چی حال خوب هستین؟ خوب هستین خیریت. چی محسوس منین سر، چی میگین که امروز از خاطر آرزو که است برای ایصال ثواب شی کلاب شی که است یک قرآن خوانی تمام کرده اور شما چی میگین در این باره؟ ما بسیار زیاد تشکری منم از کلاب ازنا، از آقای سیاسی اینا مور عزت دادن، اینا قرآن خوانی گرفتن. تشکر منم که برای آرزو اینا قرآن خوانی گرفتن، عزت افزایی کردن. تشکری منم عزت افزایی کردن از اینکه اینا غم از ما بسیار کم کردن. اینا در غم از ما کستش شریک هستند. بسیار زیاد مهربانی. تشکر
از اینکه غم آرزو خو کم نمیشه، غم آرزو خو فراموش شدنی نیست. از اینکه مردم در غم از ما شریک است، مردم غم از ما را گرفته. بسیار بسیار تشکر میشم دیگه. ما از طرف خود خو از تمامی برادران، تمامی دوستا قوم تشکری منم. یک دنیا تشکر، بسیار بسیار مهربانی. جور باشین، جور باشین. خدا شما را سکون بده، خدا شما را تسلی، یعنی غم شما ختم کنه. خدای ما که استنه ما دعا گوستی که این غم بسیار کلان غم است، غم اولاد که است، غم ناقابل فراموش است. تا دم مرگی که داده ممنه، لیکن وقت که است یک زخم مرهم است. اور انشالله است چیز منه دیگه دعا گوستیم برای شما که دل شما را سکون ملاو شنه. شما خدا صبر بده، تمام شما را جور باشین. سابق ناظم هزارتام احمد علی کوزا صاحب منجی تشریف آوردن از قرآن خوانی. دوستا اینجا کونه اندوال از ما دوست از ما مبارک شان ووشو چمپیون که است اینجا موجود هستند غلام اور که از نام کم گپ نیستیم که درباره ارزو که است ایگنا چقدر میشناسن. السلام علیکم. وعلیکم السلام و علیکم. سیال اول سر خوب هستین؟ خوب هستین. جور آقای گل سلامت. خیر خیریت. چی میگین شما درباره امروز که اینجا در قرآن خوانی هم دین از علامدار رود؟ آقای گل گفتن چی برای از ما بسیار سخته، چون آرزو که است آرزوی یک مادر پدر نبود، آرزوی یک پروانسی بلوچستان نبود، آرزو در زندگی آرزوی پاکستان بود جی که میتونست که او همون یک آرزوی داشت که در سطح المپیک خود برساند. جی چون یک پلیر خوب بود، بسیار خوب کلاڑی بود، بسیار خوب ماشاءالله با اخلاق محترم بود و بسیار دمزو در پرده خوب بود، بسیار دمزو عفت خوب بود. دیگه موضوع بسیار زیاد امیدات داشتیم که انشاءالله در المپیک میرسه، انشاءالله مثل دیگر آوری دیگه. خوب ولی بسیار مور افسوس شد که یک دختری گل از ما از گیر از ما رفت. یک اساسه بگی یک بسیار قیمتی اساسه قوم از گیر از ما شد. جی بسیار مور افسوس شد. بسیار مهربانی بسیار جور باشین. تشریف آوری شما بسیار زیاد ما از مادر پدرشی، از خانواده شی، خصوصا استاد غلام علی که امروز اینجا یک برنامه فاتحه گرفتن دیگه. مو بچه از مریاباد آمدیم برای امسی که دمونه امسی تسلیت کسا من امسی فاتحه خانی من رنج و غم از اینا مو برابر شریک باشیم. سلامت باشین. جور باشین، جور باشین. استاد کاظم سینسی کاظم استانی آقای کاظم السلام علیکم. علیکم السلام. سر شما چی میگین در باره که است که امروز در اینجا تمام جمع است برای قرآن خوانی که است، شما چی میگین سر؟ خدا رحمت کنه، خداوند دنیا رو جنت نصیبش کنه. یک کار شد تو واقعا جای افسوس است. البته لیاقت زیرمو نداشتی که برادر نمایندگی از ما رو دنیا کنه، نمایندگی پاکستان کنه. و یک کاری بوده پیش آمده. آرزو ماشاءالله بسیار یک دختری با استعداد، دختری با فکر، یک اراده بلند داشت، یک قهرمان جور شده. در تمام دنیا نشان میده که ما اولاد از او شیرمردای تاریخ هستی. او برای خود یک کسایی هستی. البته لیاقتی نداشته دیگه، خداوند از ما گرفته. خداوند
دنیای شکر کنه، خدا جنتا نصیب کنه، خدا آمین. خدا مادرش صبر بیده. آمین. درود و صلوات خدا برای خشنودی روح ارواح خودسی و استاد مظفر شاه جمعی مؤمنین و مؤمنات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مهربانی بسیار. دوستان اینجی که از ما موجود هستند اینترنشنل کراته پلیر نرگس صاحبه اور که از امروز پرسانی که درباره ارزوی اینا چی میگن که تمام در اینجی جمع است، یک قرآن خانی گرفته شده برای زونا دبن کلب اور چی میگن اینا. السلام علیکم. السلام علیکم. امیدوارم که خوب باشین. تایمی که یاد آرزو میشه بخی آدم دیگه ما خو بخی جان میلرزه که وقتی یاد از میشه دزو عمر که اونا رفتن آدم تصور نمیتونه او قدی آرزوهای پورا رفته او از ما بین از مو بوده دیگه اینالی که واپس برای ترینینگ ماین تمامی دمزو چیزایی که جهازو بخی زیاد خالیه دمزو خاطر کسته پورا امی اکادمی مزمو کسته گفتی بریز مو فرض میشه که یک دعا یک قرآن خوانی از طرف فامیلی سکند فامیلیش اول فامیلی مادر پدرش سکند فامیلیش مو میشی یک یاد از طرف از مو و یاد خو همیشه د دل از مو همیشه نه دا خو همیشه برای مادر پدرش که است برای از مو جایزو همیشه خالی مونه برای سال ثواب شی یک دعا خانی در کلب گرفته خدا کنه که برای روح مرحومه برسه و امید میک دیگه از این والا اتفاق در خانه هیچ کس در مابین فامیلی مابین گیدرینگ هیچ کسی دیگه اتفاق نفته یا آخر نباشه ایتر حادثه دیگه نشنه دیگه اور احتیاط لازم است. لازم است برای تمامی یک میسیج میدم که پلیز هر وهیکل که میچلین چاہے وہ گاڑی باشه موتورسایکل باشه اسکوٹی باشه هر چیز امیره که جور شده برای سهولت جور کرده شما چر برای خود و جان کو بلا جورنین تیز نچلنین کایندلی دمزو مطابق که اسپید کی است امور بچلنین دیر برسین لیکن صحیح برسین پلیز امزی جوانای از مو نوجوانای از مو کستا گزارش نم کی د خوب صحیح طریقه امو وهیکل استعمال کن تاکہ امو برای سهولت جان شما باشه نه که خدای نهاسته اگو اتفاق بفته یک اون نفر که مورا خو یک طرف پورا دیگه کمیونیتی پورا فامیلی کسته زبات متاثر میشه متاثر میشه خو ما شما پریشم کایندلی ریکوست نم که این حادثه کسته آخر نه حادثه باشه منه کمیونیتی از مو دیگه خدا هیچ خانه رही غم ندیه د اردو مگنا کہ کبھی نہ پہنچنے سے بہتر ہے کہ دیر سے پہنچے لیکن خیریت سے پہنچے خیر سے پہنچے اور احتیاط لازم ہے دوستو تھوڑا سا لیٹ پہنچے کم دیر بیرسن لیکن صحیح سلامتی بیرسن اور ار سوچ کدا از خانہ برشن کہ ما واپس ہم خانے خمدنی استم ٹھیک ہے نا بخانه مادرشون انتظار شون یا باباشون انتظار شون یا خواراشون انتظار شون یا دیگه در این اتفاق دیگه خدا یک داغی کلان برای مادر پدر ای جور میشه نه چیزی غم اولادی جوان کسه هیچ وقت گفته شی او زیاد چی نمورد مادر پدرش هست. مهربانی بسیار بسیار مره رزم و رنج غم بود زمانی که ما این خبر شنیدیم که آرزوی پاکستان آرزوی ملت آرزوی بلوچستان در یک حادثه ناگهانی از دنیا رفت. خدا شاید است که تمام استادا تمام ورزشکارا تا حتی که دولت خود بلوچستان در این حواله که بسیار رنجیده شد. ما به عنوان یک استاد بزرگ و از طرف ارگانیزیشن خود از طرف اسوسییشن خود بسیار زیاد تسلیت درد منم برای پدر مهربان شی برای برادر مهربان شی برای خانواده شی و عزیزان شی که اینجا تشریف آوردن و خاصا تشکری منم از استاد غلام علی که اونا واقعا در سراسر پاکستان برای این ملت خدمت منن یا کار منن و امروز بسیار یک نقصان عظیم برای یک اساسه از ما بود
یک فرهنگ از ما بود، یک گل دختر از ما بود که از بین از ما رفت. دیگه ما برای عزیزان شی، مثلا برای فامیل شی، برای مادر پدر مهربان شی، برای برادرای شی و مثلا برای سیدی غلام علی تسلیت ارزونیم بر محمد و آل بیت محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. الفاتحه. وإن تعدوا نعمة الله ولا تحصوها إن الله لغفور رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. برای شادی روی امت همه بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. محمد و آل بیت محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. عزیز اونایی که تشریف آوردین در اینجا در غم از ما در غم پدر آرزو شریک شدین. بسیار بسیار تشکر از شما که امروز وقت خود دادین. امروز آمدین یک جز قرآن در نام از او در یاد از او به خاطر روح از او شاد شنه خواندین. ما از طرف کلب خو، از طرف خود خو، از طرف فامیل از او از تمام شما تشکری میکنم. بسیار بسیار تشکر که امروز وقتی گرانبهای خو به خاطر یک هنرها، به خاطر یک نوجوان دختری که از جس از مرا دادید، ما از طرف فامیل شی، از طرف خود خو بسیار بسیار تشکر شما. تشکر بر محمد یک صلوات.